سلام دوستان، امروز من میخوام بهتون یه ترفندی در رویت آموزش بدم که بتونید در کرتن والتون لوور داشته باشید. خب WA رو میزنیم، یه کرتن وال ترسیم میکنیم امستور. ادیت تایپش رو میزنیم، دوپلیکیت میگیریم و اوکی میکنیم و لی آوتش رو میذاریم روی فیکس نامبر. اپلای، اوکی و میگیم که تا لول 2 بره. حالا ترسیمش میکنیم، میریم تو حالت 3D. اجازه بدید اینا رو ببندم. خب و میذارمش روی ریالستیک که دید بهتری داشته باشی. فکر میکنم اگر پنل ها به صورت مستطیلی باشن جذاب تر بشه. این بذاریم رو 3 تا و اینم بذاریم روی 5 تا. این حتی رو 2 تا. اوکی. یکم هم ارتفاع طبقمون از الیویشن زیاد کنیم که تعداد پنل هامون بهتر دیده بشه. خب الان ما میخوایم بریم یک کرتن وال دیگه ترسیم کنیم. WA رو میزنیم، ادیت تایپ رو میزنیم، دوپلیکیت میگیریم و اسم اینو میذاریم لوور. اوکی. ورتیکال گریدز رو روی نان میذاریم، هوریزونتال گریدز رو میذاریم رو فیکس نامبر بمونه، ورتیکال مولیونز رو میذاریم روی نان و همچنین بوردر ها رو هم 1 و هم 2 رو و هم بوردر 1 و 2 هوریزونتال ها که قاب نداشته باشه پنلمون و اپلای میکنیم، اوکی میکنیم و اینجا این جدیده رو ترسیم میکنم. میریم حالت 3D. خب این از لوور ما. تعداد مولیون های لوور رو اینجا میتونیم زیاد کنیم، مثلا بگیم رو 10 تا باش. خب لوور ما تنظیم شد، حتی اگر از صفحه پاکش کنی توی حافظه رویت باقی میمونه. بریم روی لوور اصلیمون تا بتونیم یه پنل رو تغییر بدیم. یه پنل با کلید تب انتخاب میکنیم و رایت کلیک میکنیم، سلکت پنلز رو میزنیم و در اینجا بهش میگیم که کدوم پنل ها رو میخوایم انتخاب کنیم، یا در راستای ورتیکال میخوایم باشه یا در راستای هوریزونتال. ورتیکال رو انتخاب میکنیم، یو پی رو میزنیم تا آنپین بشه، بازش میکنیم و چی بهش نسبت میدیم؟ لوور رو. خب دوستان حالا لوور هامون رو انتخاب میکنیم و تعدادش رو عوض میکنید. دستتون بازه، شما میتونید حالت پارامتریک بهش بدید، هر لوور رو جداگونه انتخاب کنید و بهش یه میزان خاصی، تعداد خاصی گریدز بدید. مثلا اینجا رو بذاریم روی 25 تا، خیلی زیاد شد. بذاریم روی 20 تا، اوکیه. اینو بذاریم روی 15 تا و اینو بذاریم روی 10 تا. ببین چقدر جذاب. یعنی شما یه حالت پارامتری به لوور هاتون دادید. شما میتونید حتی این پنل ها رو انتخاب کنید و بهش یه متریال دیگه بدید. الان با کلید تب از روی کیبورد یه پنل رو انتخاب میکنم، رایت کلیک میکنم، سلکت پنل رو میزنم و این دفعه هوریزونتال گریدز رو میزنم و همه رو آنپین میکنم، یو پی. اینجا دیگه باید تب، کنترل سلکت، دوباره تب، کنترل سلکت، دوباره تب، کنترل سلکت.
حالا بیایم این پنل ها رو سالید کنیم. شما میتونید هر طرحی به کرتن والتون بدید. اینجا حالت پارامتریک گرفته، اینجا رو سالید کردیم و میتونیم بقیه هم شیشه هاش رو عوض کنیم و تغییرات خاصی بهش بدیم، هر چیزی که دوست داشته باشیم. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. خدا نگهدار.